سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوارم هستم هر جای که هستین جور و صحت سلامت باشین و تشکری میکنم از شما از اینکه این ویدیو را بر دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش آهنگ پشتوی بسیار زیبا از احمد ظاهر عزیز می باشه که این ویدیو به انتخاب یکی از دوست ما آماده میشه. تشکری میکنم از اینکه شما ویدیوها رو میبینین، لایک میکنین و کامنت های بسیار زیبا پست میکنین. انرژی بسیار مثبت و خوب است که من از شما میگیرم. تشکر دوستای عزیز. این آهنگ زیبا را ما میخوایم که از اسکیل خود احمد ظاهر عزیز بخونم که از دی می باشه. از اینجا احمد ظاهر عزیز آهنگ خواندن. این آهنگ در فریجین اسکیل یا نوتای راگ بهروی جور شده دوستای عزیز. اگر ما از دی بخونیم فریجین اسکیل یا نوتای راگ بهروی ما چی رقم شکل داره، یعنی که این آهنگ از کدام نوتا جور شده؟ سا ری گا ما پا دا نی سا نی دا پا ما گا ری سا. آهنگ از اینمی دی ماینر کورد شروع میشه. انترو و انترلود آهنگ یک چیز هستن. انتروی آهنگ از ده کمل شروع میشه. دا نی سا. قسمت دیگهش همراه یک انگشت. آستایی آهنگ از گه شروع میشه. سا ری گا. لارشا ننګهار د کمیس تور ماته راوړه، تازه تازه ګلونه درې څلور ماته راوړه. اینمی آستایش از دوستای عزیز. راشه ننګهار د کمیس تور ماته راوړه، تازه تازه ګلونه درې څلور ماته راوړه. خب انترلود انتروش یکی سه خاطر امرای یک انگشت کار نمیکنه دوستای عزیز. آستایش هم همچنان از اینمی دی ماینر کورد و از گه شروع میشه. شراب پشار نارواده فرحت پتبیتو پجور گلونا پمارواده دیارغم غلطوم کمیستو کمیستور ماته راوړه، تازه تازه ګلونه درې څلور ماته راوړه. حالا همراه یک انگشت کار میکنم. شراب په شار ناروا ده فرحت په طبیعتو په جوار ګلونه کمیستور ماته راوړه، تازه تازه ګلونه درې څلور ماته راوړه. لارشه ننګهار د کمیستور ماته راوړه، تازه تازه ګلونه درې څلور ماته راوړه.
همین تمام آهنگ بود دوستای عزیز. ریتمی که دی استفاده شده 6-8 تایم سیگنیچر است. میریم و ما ایره در دادره تمرین میکنیم. Shut up,